در صورتی که دین طرف ها به این باشه که راه حل در افغانستان راه حل نظامی است، ما هم آمادگی نظامی خود را در جمع مجاهدین و مشوره مجاهدین انشالله آمادگی خود را میگیریم. بخیر. آقا کڑی و آقا سیری سی نوی دی با چهره های کناورتن باید الفاظ جنگ را استفاده نکنند. دفاع د خلکو مقاومت پنوم یا د احمد او محمود پنوم د غږ اوچتول او د خلکو مصالح کول د افغان ولس سره جفا ده، او پوهیږو چې دغه برنامه د همسایه استخباراتو ده تر څو د افغانستان فعلي نظام د دغې لارې ړنګ کړي. احمد مسعود یگانه پسر قهرمان ملی افغانستان در مراسم بزرگداشت از 8 ثور برای نبرد با گروه طالبان اعلام آمادگی کرد. آقای مسعود با اشاره به خروج نیروهای خارجی می گوید که حالا خارجی ها در حال خارج شدن از افغانستان هستند. هیچ بهانه نزد هیچ گروه باقی نمی ماند که به جنگ ادامه دهند. اما اگر کسی بخواهد حرف زور بزند، برای مقابله نظامی نیز آمادگی کامل داریم. خارجی ها در حال خروج هستند. جنگ و ادامه جنگ و ادامه خونریزی هیچ بهانه دیگه پیش خود نمی داشته باشه. مجاهدین آماده فداکاری هستند. ما خواهان صلح هستیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. ما خواهان صلح هستیم و آماده فداکاری. مجاهدین خواستار تطبیق شریعت و آمدن دولت اسلامی. اما در عین حال که ما پیام های صلح را پیش میکنیم، در حالی که ما تشویق میکنیم تمام طرف ها را علل خصوص تحریک طالبان را برای ختم جنگ و استفاده از فرصت صلح امروز برای ساختن یک افغانستانی که به قول قهرمان ملی هم با خود بتانیم زندگی بکنیم هم با دنیای بیرون، در عین حالی که ما این را پیشنهاد میکنیم و بار دیگه میگیم خیلی قبلتر از تحریک طالبان این مجاهدین بودند که به خاطر خدا، به خاطر شریعت و اسلام بلند شدند و هنوز امو بیرق بلند دارد. این اظهارات عامر مسعود واکنش های گسترده را در پی داشته است. ذبیح الله مجاهد سخنگوی گروه طالبان در صحبت با رادیو آزادی به احمد مسعود اخطار داده که لفظ جنگ را نباید به کار ببرد. آقا کڑی و آقا سیری سی نوی دی با چهره های که نورتن باید الفاظ جنگ را استفاده نکنند. پسر مسعود همچون جوان است. ما تشویق میکنیم که خبرهای جنگ دور است، باید آن را نگویم. رای تفاهم، رای منطق همین گونه در فکر کشور باشد. مراسم بزرگداشت از 8 ثور امسال بدون حضور رهبران جهادی برپا شد. برخی میگویند که احمد مسعود با این کار رهبران و تکداران جهادی را خل سلا کرده و خواسته پیام به آنها و مردم بدهد. قرار بود این مراسم در خیمه لوی جرگه برگزار شود، اما احمد مسعود میگوید که رئیس جمهور اجازه برگزاری آن را در خیمه لوی جرگه به آنها نداده است. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. آزادی بیان یکی از خوبی های شمیز، مردم حرف دلشانه میزنه. اما همه قدر بر برادرها بگویم که من یک دوستی با رئیس امرالله خان دارم و مسئله خیمه لوی جرگه یک تکتیک ارگ بود. فکر میکردم که ایش جلوی شاید گرفتن مجالس بگیرن. الحمدلله در فضای باز با حضور هزار نفری مردم ما گرفتیم. الحمدلله، الحمدلله، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. و در این همه قدر به برادرها اطمینان میتونم که دیگه مانس امرالله خان دوست ما امرالله خان نقش نداشتن، پوشش خود کردن. جدا جناب رئیس جمهور به قوت مجاهدین، به نیروی مجاهدین، به انسجام مجاهدین، به نقش علما و به توان ما و شما باورمند نیست. خدا کنه هیچ وقتی او محتاج ما نشه و ما محتاج او نشه. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر.
عدم استفاده سرود ملی و پرچم افغانستان در این مراسم نیز واکنش برانگیز شده است. کمال ناصر اصولی در واکنش به این موضوع در صفحه فیسبوکش نوشته است: خائن‌ترین، مزدورترین و وطن فروشان کسانی هستند که سرود ملی و بیرق ملی را نمیپذیرند. برادران و خواهرای عزیز، بسیار واضح در ارتباط شرایط آینده ضمن استقبال از صلح و آمدن صلح و ساختن یک دولت مشترک و ساختن افغانستان آباد، آزاد، مستقل با تمام گروه ها، در عین حال کیر پیشنهاد میکنیم و مسیر خود را مشخص ساختیم که به خاطر چی ما استاد شدیم و ادامه راه کدام شهد است. در عین حال جدا واضح ایرمو قسمی که برادرها اعلان کردن ما منجا اعلان میکنیم، در صورتی که ملت و مردم ما مجبور شوند، در صورتی که دید طرف ها به ای باشه که راه حل در افغانستان راه حل نظامی است، ما هم آمادگی نظامی خود را در جمع مجاهدین، به مشوره مجاهدین، به حمایت مردم مسلمان افغانستان و در چتر زیر چتر حمایت علما برای تطبیق شریعت و آوردن نظام واقعی اسلامی که خواست شهدا و مجاهدین ما بود، انشالله آمادگی خود را میگیریم بخیر. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. اگر که پریروز عامر سپیرم قله شهید کردن، اگر روز قبلش داوود شهید کردن، اگر روز قبلترش حاجی قدیر شهید کردن، اگر دگار شهید کردن، اگر استاد شهید کردن، اگر قهرمان ملی را شهید کردن، یک چیز بدانن که هر بار که بخواین یک شاخچه از ما را بزنن، صد شاخچه دیگه انشالله در جایش سبز میکنه بخواین. الله اکبر، الله اکبر. خدا حفظتون بکنه، سلامت باشه. تو با نیروی ایمان صد استعمار بشکستی، تو با نیروی ایمان صد استعمار بشکستی، تلس بزوری حق قروری باطلی غدار بشکستی و مشتی آهنین دندان هر خونخار بشکستی، تلسم ناشکنی افسانه تزار بشکستی. شنیده مشرق و مغرب صدای قهرمانیت، برازم ای مجاهد شاهکاری جاویدانیت. زنده باد اسلام انقلابی، زنده باد اسلام انقلابی، زنده باد انقلاب اسلامی، زنده باد مجاهدین سربلند و آزاده افغانستان. مرگ بر باطل، زنده باد حق.